سلام علیکم. یک قصه نوبتی نقل میکنیم. هر لحظه هم باشه بخاطر همین شاگردای ما خرسان باشه چی. یک برادر مثل فکر میکنه ساعت بخزه یک خط بانک میره میدره میگه ما 2 میلیون قرض بدیم. رئیس بانک میگه برای کدام کار برای کدام بیزنس؟ گفته باید ما یک بالنیسه برای پدرسا بسازم. پدرس سلیشکم بسیار شده. این مثال میلیسیا پدرسا بسیار شدن. خیلی خلاصه من دایرکت کجایی که نگاه که پدرس بسیار شده. رئیس بانک گفته برادر میبخشید ما برای خیلی کار پول جدا کردن نمیتونیم. این невозможность دایده. همه خیلی طرفش نگاه کرده مایلی گفته برادر ما قرض قواله میکنم بالنیسه رو میسازم نه که روز میشه تام میوی ابوجا. سلام علیکم. این لحظه ها یک قصه به خاطر من اومد. پیر و کمپیر مسئولیت میکنن که دخترشون و شوهر تیان. خیلی دخترشون رو به شوهر میتیان قشلاق ده. ای بین یک ماه میگذره خط می نویسن دخترشون ده. سلام علیکم دختر جون، چه خیلی سلامتی و چه خیلی زندگی و چه خیلی کاروبار چه خیلی. میگه پدر همه ساز همه تین. مادر جون ما زندگی هم ساز ده. نه که همین شوهر جلب دارم. گفته چی جلب داری؟ گفته این همین یک ماشین زندگی مون خونه میره همون آغل ده میره همون خر اوقات میتیه قطعی همون خر خواه. اوه چیکار کردن در کاری خیلی شو زندگی دختر منطلق میشه. موسفید میگیره داماد خط مینیسه. سلام داماد عزیز مهربان، زندگیات و موفقیت طلب میکنم. همه خونه کار بسیار شده همون خر رایی نمیکنی یه هفته. گاب نیست خیلی خسوره چه خیلی اتکاز میکنی خر میگیره رایی میکنه. یک ماه همون دیگه یار دیگه نه گپ نه خبر یار پدر خط مینیسه. دختر جون چه خیلی سلامتی و چه خیلی زندگی و چه خیلی زندگی ها سازای پدر زندگی ها سازای پدر. یه بلوک خر روی که این مردک ما رو کشته نه شو روز میتیه نه روز شو فقط اگان پدر میخونه خط زیق میشه جواب خط میشه. سلام دختری عزیز و مهربان، میبخشی دوست میدارم تانه همه تانه دوست میدارم نه که ما خر نمیتیم تانه در کار شو بیا آچتم بگی بر